نهایی رقابت دارند. ایپانه که تماشا کردیم از سوی تیمرلان باشایف بود که در برابر ویتو دراگیچ از سلوونیا با نمایش درآورد. تیمور رحیموف ورزشگر تاجیک در مرحله چهارم نهایی با حریف از کشور ژاپن هیسایوشی هاراساوا و صحنه رقابت می‌براید. ورزشگر ژاپنی تجربه اشتراک و دستاوردهایش در مسابقه‌های جهانی بیشتر است، ولی از تیمور رحیموف نیز امید داریم که در برابر وطنداران جدا با استفاده از فنون و قدرت و متانت تاجیکانه خود ایستادگی میکند. همان اصول، همان صنعت والای گشتن ملی را در جودو هم ترکیب میکند و حریفان از سطح جهانی را از صد راه میبردارد. هاراساوا هیسایوشی ورزشگر 28 ساله است. او برنده نشان نقره بازی های المپی است. یکی از ورزشگران با استعداد در وزن تا 100 کیلوگرم. برای گرفتن همان مرحله اول مبارزه که هر دو ورزشگر با همدیگر امکان نمیدهند. تیمور رحیموف پایزنی میکند در این قسمت و داور نیز هنوز خاموش است. تیمور در حال حمله کردن و همان اجرای معمولی هلوک داور چی خلاصه میکنه. به هر دو با سبب کمکاری بعد از 1 دقیقه که سود بخش نبود، یوگنی رخلین داوری روس به هر دو کارت زرد داد. سمت راست را در اختیار میگیرد یا در مد نظر دارد برای اجرای فنون پرتابی. هاراساوا تیمور هم میکند همون چنگ حریف را و به سمت مورد نظرش اکنون حمله میکند. اجرای اصول از سوی تیمور، ولی ببینید چگونه جواب نگرداند به این ترتیب هاراساوا که تیمور افتی بدون خطر دارد. بار دیگر تیمور رحیموف موقع قپیدن و راه گریز از اصول از سوی هیسایوشی. دیگر تیمور که در حال یعنی اوج شهرت خود است در ورزش، از هیچ کدام از حریفان نمی هراسد، فقط به سمت پیش حمله میکند. از این گونه اصول های هلوک معمولی باید راهی نجات جست و اجرای فن کرد. همین ترتیب هم میکند. راهی رهایی جستن از اصول حریف را هم بسیار خوب پیخست کرد تیمور رحیموف و به همین ترتیب خود او اجرای فن کرد. تیمور رحیموف از اولین سنگین وزن‌هایی که از فصل جودوی جهانی از گرند پری به تاجیکستان مدال برنجی آورده است. بارها برای به دست آوردن مدال برنجی در گرند اسلم نیز موفق شده است و این بار نیز نزدیک است. بار دیگر اجرای فن میکند در عین مبارزه سراپا از لحاظ قپیدن در برابر این چهره سرشناس که 5 مراتب برنده گرند اسلم شده است. به این ترتیب مبارزه کردن این نیز نتیجه است، ولی امتیاز نداد. ببینید چگونه دفاع کرد، ولی ورزشگر ژاپنی از لحاظ داشتن تاکتیکا یکم خود را چست و چالاک و ممتاز ظاهر کرد. ورزشگر ژاپنی همچنین نایب قهرمان یا اینکه برنده نشان نقره چمپیونات جهان است و 2 بار از گرند اسلم ها نشان نقره و 5 بار نشان طلا دارد و 1 بار از گرند پری و 1 بار چمپیون آسیا است. یکی از ورزشگران با افتخار. اجرای اصول از سوی تیمور رحیموف، مسافه نزدیک، ولی این حریفی که در عین سراپا نیز خوب ایستادگی میکنند در برابر تیمور رحیموف. ببینید به سمت چپ و حریف را از پای در آورد تیمور رحیموف. به همین ترتیب اگر تیمور رحیموف تواند همین حریف ژاپنی خود را از صد راه بردارد در همین مرحله 4 نهایی،
نگاه داوران به تیمور رحیموف دیگر خواهد شد. قدرت و هنر و توان گشتنگیری او را بار دیگر با دقت توجه خواهند کرد. موقع قپیدن سمت چپ موافق است برای تیمور. اگر دست یا همون سر آستین حریف رو هم چک و بالاخره توانست ببینید، اما دست رو سر داد. همون گونه که گفتیم دست وقتی قپیده بود تیمور رحیموف دستی حریف رو یکم اگر میکشید باز همون ببینید یوگنی رخلین کارد زرد دویومی جزا با حرسه و ایسایاشی تیمور رحیموف در حال رخشندگی در این رقابت ها است. احتمال درخشانه او را ببینیم و در برابر ورزشگران سرشناس یا نامدار تاج جهانی داور میگوید به کمربند و لباس ها توجه شود. حرسه و آن فرم معمولی که در گذشته داشت، آن قدرت و توانی که در رقابت های قبلی داشت به نظر نمی رسد. تیمور رحیموف ورزشگر جوان نسبت به همین حریفش 5 سال خردتر هست. شروع دیگر باره رقابت دست و پنجه نرم کردند هر دو هم در مقابل همدیگر و تیمور رحیموف به سمت چپ بارها بار دیگر همان هلوک معمولی داخلی پای و حرسه و اکنون احساس میکند که روی خود یک جوانی دلیر و شجاع را در پیش دارد، ولی تیمور نگذارد که همان اصول یا فنون معمولی از سوی حریف اجرا شود. یک زل قپیده ایستادن تیمور رحیموف یک بار دیگر اجرای اصول کند ببینید، اما زیدی حمله کرد اینجا حرسه و تیمور هم به سمت افتید که هیچ جای امتیاز دادن به حریف نبود. داور در مورد کمفعالی اگر این بار قضاوت نکند خوب خواهد شد، چون که الکی در روبروی تیمور رحیموف یک چهره نامی جهانی در صحنه رقابت‌های جهان بازی‌های المپی روبرو هست. مراتب دیگر موقع گرفتن خوب فقط اجرای اصول، اما زیدی حمله و وزری ببینید به چه شکل زیدی حمله کرد حرسه و بالاخره به همون سمتی که خود تیمور رحیموف اجرای اصول میکرد به همون سمت حمله کرد و یک جوابی به مورد گردانید. وگرنه تیمور بود که اجرا کننده اصول، ولی باکی نیست. در برابر ورزشگر با مهارت حدود 6 دقیقه رقابت کرد، ولی شانس دارد. تعمیر را عوض میکنیم جایی که رقابت کامران شاه در نظر است برگزار شود.